سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پویتری و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین دعوتتون میکنم به تماشای قسمت 9 از گلستان سعدی. هشت حکایت قبلی از گلستان سعدی رو هم با هم خوندیم، تحلیل و تفسیر کردیم و اگر تماشا نفرمودید لینک پلیلیستش رو این بالا در دسترستون قرار میدم. حتما مطالعه بفرمایید، تماشا بفرمایید، جذاب، در عین اختصار بسیار عمیق هست. و میرسیم به حکایت 9 که بسیار شبیه به جهانی است که الان درش زیست میکنیم. متاسفانه جهانی که در اون هر کشور قدرتمندی از قدرتش سوء استفاده میکنه برای تحمیل عقاید و دیدگاه خودش به بقیه مردم جهان. فرقی هم نمیکنه، شرق و غرب نداره. کشوری که سرمایه داره، پول داره، ابزار فشارش تحریمه. کشوری که توپ و تانک داره هم ابزار فشارش معلومه، چیزی که امروز میبینید بر سر اوکراین داره فرود میاد. در حکایت 9 از گلستان سعدی میگه یکی از ملوک عرب رنجور بود، در حالت پیری امید از زندگانی قطع کرده. یکی از پادشاهان عرب در زمان پیری دیگه نسبت به زنده بودنش و زنده موندنش هم ناامید شده بود. مرگ رو در نزدیکی خودش میدید و دست از حیات و زندگانی بریده بود. دیگه در این شرایط اصلا براش جذابیتی نداشت پادشاه بودن و عملاً کشورگشایی. حالا در همین شرایط ناگاه سواری از در آمد و بشارت آورد که فلان قلعه را به دولت خداوندی گشادیم و دشمنان اسیر شدند و سپاه و رعیت آن طرف به جملگی مطیع فرمان گشتند. این بشارت آوردن به معنی مژده آوردن هست و جملگی هم که یعنی همگی. میگه تو همین حین که بود، در همین حیث و بیس، در این زمان که کسالتش هم زیاد شده بود، ناگاه یک سواره، یک پیکی از همین پیک های پادشاهان از در بارگاه و درگاه وارد شد و یک مژده آورد براش که فلان قلعه رو که مشخص هم نکرده کجاست، به اقبال و دولت خداوندی، یعنی شاهنشاهی شما، چون خدا رو شاه روی زمین میدونستن، اینجوری مجیزشون میگفتن. یه فلان قلعه رو از دولت اقبال تو شاهنشاه ما فتح کردیم، همه دشمنان هم اسیر کردیم و سپاه و رعیت و مردم اون در حقیقت خطه‌ای که فتحش کردیم هم همه مطیع فرمان شاهنشاه که شما باشی شدن. چون این سخن بشنید نفسی سرد برآورد و گفت این مژده مرا نیست، دشمنانم راست، یعنی وارثان مملکت. وقتی با این صحنه مواجه میشه که این پیک با خوشحالی وارد شده و بهش همچین خبری رو داده، یک آه سردی از نهاد میکشه و رو میکنه به این پیک، به این سواری که از درگاه اومده و میگه این خبری که به زعم تو خوشه، به فال نیک گرفتی، سرم از پا نمیشناسی، اومدی به من بگی که یه جای دیگر رو برای من فتح کردید، این خبر خوش به من تعلق نمیگیره ها. این خبر اتفاقا هم خود خبر و هم خوشیش متعلق به دشمنان منه. چرا؟ چون دشمنانش رو وارثان مملکت میدونه. میگه من که دارم میمیرم، این سر رو بذارم زمین بمیرم، بلا فاصله دشمنان هجوم خواهند آورد به این ملک و پادشاهی و همه رو تصاحب خواهند کرد و این نشون میده ناپایداری جهان و قدرت رو حتی، و این اشاره میکنه به این مفهوم و سیکل معیوبی که ما اسمش رو قدرت و قدرت طلبی میذاریم و فکر میکنیم اگر نائل بهش بشیم به غایت و نهایت رسیدیم، در صورتی که اون لحظه تصور نمیکنیم این قدرت هم مطلق نخواهد بود. اینجا باید اشاره بکنم به یکی از رباعیات خیام، اتفاقا رباعی جذابی هست. میگن قصر که بر چرخ همی زد پهلو، بر درگه آن شهان نهادندی رو، دیدیم که بر کنگره اش فاخته ای، بنشسته همی گفت که کو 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 کو. حالا از آرایه های جذابش صرف نظر میکنیم، نمیخوام وارد بشم به رباعی خیام، در آینده تفسیرش خواهیم کرد، به این بخش میرسیم. ولی میخواد به ما بگی چی هست، این چیه که باعث میشه ما جهان رو پایدار فرض بکنیم و فکر کنیم اگر به توفیق رسیدیم، رفتیم کشورگشایی هم کردیم، بر سر ناتوانی هم زدیم، تمامه. نه، این گونه نیست. این اتفاق برای ما هم خواهد افتاد. با این ابیات ادامه میده: در این امید به سر شد دریغ عمر عزیز، که آنچه در دلم است از درم فراز آید.
امید بسته برآمد ولی چه فایده، زانک امید نیست که عمر گذشته بازآید. در بیت اولش داره میگه این عمر من که خیلی هم عزیز بود به پایان رسید، تموم شد. در این امید به سر شد دریغ عمر عزیز، که آنچه در دلم است از درم فراز آید. کل این عمر عزیز رو که من سر میکردم همش در این امید و آرزو بودم که یه روز به امید و آرزوم برسم، یه روز تصاحبش بکنم، یه روز به آرزوهام دسترسی پیدا بکنم. و این نشون میده که درخواست‌های انسان و خواسته-های نفس انسان حد یقف نداره، که شما هر چی به دست بیاری بیشترش رو میخوای. همینجوری به فرزند آرزوهات اضافه میشه و بزرگتر هم میشه دیگه. شما 90 رو بگیری به 80 راضی نیستی، دنبال 100 خواهی بود. میگه امید بسته برآمد ولی چه فایده، زانک امید نیست که عمر گذشته بازآید. امید بسته یعنی امید مشکل، یعنی امید و آرزویی که سهل الوصول نیست، به سادگی نمیشه بهش رسید، خیلی باید تقلب کنی براش، پیچیدگی داره. اینجا هم داره همین میگه امیدها و آرزوهای پیچیده وصل ناشدنی رو من بهش رسیدم، چیزایی که نمیشه به دستش آورد، ولی چه فایده؟ امید بسته برآمد ولی چه فایده، زانک امید نیست که عمر گذشته بازآید. این حالا همه اینا رو به دست آوردم که چی؟ الان که دیگه دارم میمیرم، امید برگشتن دوران جوانی و کامرانی من از بین رفته. اون دیگه محال اندر محاله. حالا شما برو فلان قلعه رو فتح کن، برو فلان کشور گشایی رو بکن بیار بده من تو بستر بیماری نمیتونم بلند شم، دیگه به چه درد من میخوره الان؟ یک بیتی رو پروین اعتصامی در این رابطه داره، میگه ترسم آنگه دهند پیرهنم که نشانی و نامی از تن نیست. دیگه اون موقع دیگه چه فایده داره اون موقع برای من؟ پیرهن تنه آدمی بکنی که نشانی از تن نداره، به چه کارش میاد؟ کوس رحلت بکوفت دست اجل، ای دو چشمم وداع سر بکنید. ای کف دست و ساعد و بازو، همه تودیع یکدیگر بکنید. بر من اوفتاده دشمن کام، آخر ای دوستان گذر بکنید. روزگارم بشد به نادانی، من نکردم شما حذر بکنید. در بیت 1 میگه کوس رحلت بکوفت دست اجل. این کوس به معنی طبل بزرگ است. در جنگ و عید و این گونه امور که باید مردم مطلع می‌شدن به طبل میکوبیدن، صداش مردم رو خبر میکرد. اینجا هم این رو بزرگ کرده و به نحوی این رو ترسیم کرده، این تصویر رو، که حقیقتا ترس وجود آدم رو میگیره. یعنی امیدوارم که بگیره و یه مقداری فکر بکنیم به این موضوع. میگه کوس رحلت بکوفت دست اجل. میگه این نیروی اجل، این خط پایان دستور مرگ رو صادر کرده دیگه برای من. پادشاه این رو میگه، زمان مرگ رسیده و به دو چشمش میگه از سر خداحافظی بکنید. خیلی عمیق و خیلی ترسناکه. با چشماش صحبت میکنه، میگه دیگه از این جمجمه خداحافظی بکنید. و این اشاره به این میکنه که اعضای بدن که اینقدر هماهنگی با هم، اینقدر با هارمونی کار میکنن برای نیل به اهداف انسان، لحظه مرگ که برسه دست از همکاری میشورن و دیگه از همدیگه خداحافظی میکنن. اینجا دیگه با چشمش داره میگه، میدونه دیگه همکاری قرار نیست بکنن، به چشمش میگه خداحافظی کن دیگه از سر. ای کف دست و ساعد و بازو، همه تودیع یکدیگر بکنید، همه با هم ودا بکنید. پنج ساعد بازو، دیگه مرگ رسیده، خداحافظی کنید با هم. مثل دوران حیات نمیتونید با هم همکاری بکنید، به اتحاد هم دیگه کارهایی رو انجام بدید که از مغز من دستور میگیرید. بر من اوفتاده دشمن کام، آخر دوستان گذر بکنید. دشمن کام یعنی دشمن شاد. مرگ من دشمن من رو شاد میکنه. یعنی من مرگ من پیرمرد، حالا چه پادشاه باشم چه فقیر باشم فرقی نمیکنه که دشمنم رو شاد میکنه دیگه. این مرگ فرا رسیده. و به بقیه میگه دقت بکنید به این شرایط من، به شرایطی که من حتی از کشورگشایی هم دیگه خوشحال نمیشم. این گذر بکنید یعنی از من رد بشید و به دوران من نگاه بکنید. همین گونه که از من رد میشید از دوران من عبرت بگیرید، از سرگذشت من عبرت بگیرید. روزگارم بشد به نادانی، من نکردم شما حذر بکنید. میگه روزگارم بشد به نادانی. اینو کی میگه؟ پادشاه داره میگه.
میگه کل این مدت این عمر من با نادانی و جهل سپری شد، حتی زمانی که پادشاه بودم، حتی زمانی که حکمرانی میکردم. یعنی این قدرت طلبی و این کشورگشایی و حکمرانی با زور و زر رو هم جهل و نادانی میدونه و به بقیه داره هشدار میده که من نکردم، من حذر نکردم، من از این جهالت دور نشدم، شما حذر بکنید، شما از این نفهمی و نادانی خودتون رو متضرر نکنید. قرار نیست از این زورگویی و از این کشورگشایی و از این حقنه کردن عقایدتون به بقیه نفعی ببرید. در انتها فقط متوجه میشید که این دور باطل رو داشتید میزدید و عمرتون رو هدر کردید. باز هم من اشاره میکنم به خیام. ای دیده اگر کور نیی گور ببین، این عالم پرفتنه و پرشور ببین. شاهان و سران و سروران زیر گلند، روحای چو مه بر دهن مور ببین. چی باعث میشه که فکر کنیم جهان پایداره؟ چی باعث میشه که فکر کنیم قدرت پایداره که این گونه میکنیم؟ همین دیدگاه هست که باعث شده بشری که به خودش، به زعم خودش صفت اشرف مخلوقات میده به این نقطه برسه که امروز میبینیم که آدم دلش میخواد بره بخزه توی گوشه، درم رو خودش ببنده، این فجایعی که بیرون در این جهان رخ میده رو نبینه اصلا. چیزی که امروز در هر شبکه خبری الان دارید میبینید. در انتها با غزل از حسین صفا، با بخشی از یکی از غزلهای حسین صفا تمام میکنم بحثمو. سلام تنهایی که دور میکنیم از این جماعت کور، چه میشد از این دور کشان کشان ببری به دورترهایم. عمارتی کهنم که نور که هیچ، هوا حتی نمیتراود از شکاف درهایم. این وضعیت جهانی که امروز توش زیست میکنیم. توی پست بعدی هم ببینمتون. به سلامت.